چقدر درباره هورمون عشق میدونی؟ سلام، من سپیده سلطانی ام، پژوهشگر حوزه اختلالات عصب تحولی. اینجا آزمایشگاه عصب تحولی حیوانی پژوهشکده علوم شناختی و مغز توی دانشگاه شهید بهشتیه. میخوام باهاتون درباره هورمون عشق یا اکسیتوسین صحبت کنم. حتما تازگی‌ها مطالب زیادی درباره سروتونین و دوپامین که به هورمون‌های لذت و شادی معروف هستن شنیدید. اما درباره هورمون عشق چطور؟ هورمون اکسیتوسین یک سیستم پیچیده عصبی توی بدن همه ماست که توی روابط اجتماعی و عاشقانه ما تاثیرگذاره. این سیستم متشکل از سلول هایی که اکسیتوسین ترشح میکنن، خود هورمون اکسیتوسین که همچنین نقش نوروترانسمیتری یعنی انتقال دهنده عصبی هم توی مغز ما داره و همینطور گیرنده های اون که هم توی مغز وجود دارن و هم توی ارگان های محیطی ما. اکسیتوسین توی روابط اجتماعی و عاشقانه اثرگذاره. یکی از زیباترین روابط عاشقانه توی دنیا رابطه مادر و فرزنده. زمانی که یک مادر بعد از 9 ماه حمل کردن فرزندش میخواد اون رو به دنیا بیاره، اکسیتوسین به کمکش میاد. همینطور زمانی که مادر و کودک با هم ارتباط برقرار میکنن، اکسیتوسین توی بدن هر دو ترشح میشه. همینطور وقتی ما تمایل داریم با افراد رابطه دوستانه برقرار کنیم، میتونیم بگیم این جزء اثرات اکسیتوسین توی بدن ماست. توی آزمایشگاه عصب تحولی پژوهش‌های زیادی درباره اکسیتوسین و همچنین روابط مادر و کودک انجام شده. برای اینکه بخوایم اختلالات و شرایط انسانی رو روی مدل‌های حیوانی آزمایش بکنیم، باید از مدل‌های علمی ثابت شده استفاده بکنیم. یکی از این مدل‌های ثابت شده مدل ماترنال سپرشن هست که با ما کمک می‌کنه زمانی که مادر و فرزند در روزها و سال‌های بعد از تولد با همدیگه تعامل چندانی ندارن رو توی حیوانات شبیه سازی کنیم. ما هم توی آزمایشگاه اومدیم تحقیقی رو انجام دادیم که در اون از این مدل استفاده کردیم. بچه موش‌ها بعد از تولد احتیاج دارن که 21 روز رو کنار مادر خودشون باشن و شیر بخورن. توی این تایم مادر اونها رو گرم میکنه، نوازششون میکنه و بهشون شیر میده. بعد از 21 روزگی بچه‌ها بزرگ میشن و میتونن خودشون بدون مادر زندگی کنن. حالا اگه توی این 21 روز چند روزی رو انتخاب بکنیم و مادر رو برای چند ساعتی از روز از بچه‌ها دور بکنیم، میتونیم مدل ماترنال سپرشن یا جدایی از مادر رو داشته باشیم. توی تحقیقی که انجام شده و مادرهای بچه موش‌ها رو برای ساعتی از روز از اونها جدا کردن، اختلال در عملکرد سیستم اکسیتوسین توی اون بچه موش‌ها دیده شده. تفاوت سطح بیان گیرنده های اکسیتوسین توی مغز بچه موش‌هایی که تحت جدایی از مادر قرار گرفته بودن و اون بچه موش‌هایی که به شکل عادی کنار مادرشون رشد کرده بودن نشون میده که میزان زمانی که مادر و کودک با هم دیگه میگذرونن چقدر توی هورمون‌ها و نوروترانسمیترهای مغزی نوزاد تأثیر گذاره. یعنی تعاملات بیشتر مادر با نوزاد خودش میتونه رابطه مستقیمی با رشد هرچه سالمتر مغز نوزاد داشته باشه. هرچقدر از این تعامل کم بکنیم و روابط مادر و فرزند مثل تحقیق ما کمتر باشه و مادر ساعاتی رو دور از فرزند خودش مخصوصا در سالهای اولیه بعد از تولد سپری بکنه، میتونیم اختلالاتی در سیستم‌های عصبی مثل سیستم اکسیتوسین توی مغز و بدن کودکان مشاهده بکنیم. پس این خیلی مهمه که مادرها زمان مناسبی رو با فرزندان خودشون سپری کنن. زمانی که کودکان ما دارن به جای وقت گذروندن با ما با دیوایس های دیجیتال مثل موبایل یا تبلت یا کامپیوتر وقت میگذرونن، دارن تغییری توی سیستم عصبی مغزی خودشون به وجود میارن که به مرور زمان این تاثیر میتونه غیر قابل جبران باشه. پس امیدوارم روز به روز آگاهتر بشیم و متوجه این باشیم که تایمی که مادر و کودک با هم میگذرونن چقدر توی رشد سالم مغزی تاثیر گذاره. ممنونم که با ما همراه بودین.